درود بر شما به یک ویدیوی دیگه در ارتباط با سلسله مباحث عرفان متافیزیک ماورا. خوش آمدید. لطفاً ویدیوهای قبلی رو به ترتیب ببینید برای اینکه توالی ویدیوها برای درک مفاهیم مهم هست. در ارتباط با آگاهی یک فرضی رو در نظر گرفتیم که یک نوسانگری در میان دو خط موازی در حال نوسان هست و چیزهایی رو مرئی خودش میکنه و این حد و مرزی برای این قائل نمیتونیم بشیم در ارتباط با اون چیزهایی که قابلیت ظهور و بروز دارن. چرا؟ برای اینکه به اقیانوس معنا اینها مرتبط هستند. اقیانوس معنا رو توضیح دادیم و گفتیم که آگاهی در کوچکترین واحد خودش یا در بزرگترین واحد خودش تفاوتی با هم نمی کنن و متصل بر این که از چه دیدگاهی و با چه ادراکی و در چه شرایطی نمود، ظهور، بروز و تجلی پیدا کردن بخشی رو مرئی می کنن. اما این به این معنا نیست که از بروز، تجلی و نمود چیزهای دیگه بی بهره هستند و نمیتونن اونطور باشند. نخیر، اگر که شرایط عوض بشه، اگر که تحت تاثیر دیگری قرار بگیرن، اگر هر واحد دیگری از آگاهی کوچکترین نوسانی رو در کنار اونها داشته باشه، به شدت تحت تاثیر قرار میگیرند و بروز و تجلیات جدیدی رو در واقع به نمایش میگذارن که هیچ وقت ممکن است قبل از اون فرصت ظهور و بروز پیدا نکرده باشن. یعنی در واقع هر واحد آگاهی فرضی ما که بیان کردیم، چون آگاهی رو ما مبتنا بر همون نوسان بین دو خط قرار دادیم، هر واحد آگاهی قابلیت خلق بکر رو داره، به این معنا که چیزی رو ایجاد بکنه، چیزی رو متجلی بکنه که تا به حال هیچ وقت، هیچگاه، در هیچ کجا فرصت ظهور و بروز نداشته و ممکن است که این بار اول بار آخر باشه و هیچ وقت دیگه هم اتفاق نیفته مگر اینکه مجددا شرایط مشابهی در واقع ایجاد بشه برای اینکه این بخواد مجددا بروز پیدا کنه. در شرایط انسانی ما همونطور که گفتیم، اگر ما ادراکات مشترک داریم، به دلیل این هستش که روی اون ایستگاه خاص قرار گرفتیم و با اشتراک ادراکی که داریم چیز خاصی رو همزمان درک و تجربه میکنیم. همه ما درخت رو درخت میبینیم، دیوار رو دیوار میبینیم، خورشید رو خورشید میبینیم، اگرچه ممکن است که در بخشی از اون ادراکات ما تفاوت‌های اندکی متناسب با تغییرات دامنه‌ای که در احساس ما وجود داشته باشه، اما به هر تقدیر این ادراک برای ما قابل اشتراک گذاشتن هست و میتونیم همدیگر رو بفهمیم و درک بکنیم. اما به محض اینکه اون زاویه ادراکی ما تحت تاثیر چیز دیگری قرار بگیره، ممکن است که در آن واحد من چیزی رو ادراک بکنم که کسی که در کنار من ایستاده قادر به ادراک اون نباشه. این به مفهوم روانشناسی ممکن است تغییرات شیمیایی در ذهن باشه. ما گفتیم از این زاویه بهش نگاه نمی کنیم. اگر شما در آن واحد در کنار کسی نشستید که مواد مخدر مصرف کرده و دنیا رو طور دیگری میبینه، اگر او در کنار شما و دوستانتون یک حالت استثناء هست، این رو در نظر بگیرید که اگر همه جمعیت کنار شما مواد مخدر رو مصرف بکنند، اون موقع شما یک استثناء هستید و اگر که در اون پایدار بمونند، دنیایی رو خلق میکنند که متناسب با دیدگاه اونهاست و متأثر از اون ایستگاهی هست که در حال دریافت اون هستند و اون موقع شما در اونجا تنها هستین و اگر قرار هست که نرمی تعریف شه، اون زمان اون نرم اونها هست و شما هستید که خارج از نرم هستید و نیازمند این هستیم که اگر قرار هست تغییر و
درمانی انجام بشه، روی شما باید انجام بشه تا به شرایط اونها قرار بگیرین. مثال معروفی هست که شاید شنیده باشیم که تفاوت ما با کسانی که اونها رو دیوانه میپنداریم در این هست که اونها در اقلیت هستند و ما در اکثریت، و اگر دیوانگان با یک تصور مشترکی در اکثریت قرار بگیرند، اون موقع اون تصوری که ما از دنیا داریم دستخوش تغییرات جدی است و غیر نرمال هست و نیازمند بستری شدن و به عاقلخانه رفتن و درمان شدن هست. من این رسال رو براتون عرض کردم که در اکثر تفکرات معنوی مخصوصا در عرفان شرقی تقابل بین عقل و عشق وجود داره و اون عاقلیت همون بحث عاقلی هست، همون بحث استنتاجی هست، همون بحث درکی هست، همون بحث ادراکی هست که ما از جهان پیرامون خودمون داریم و تمام اونها بر این باور هستند که برای اون که جهان رو آنگونه که هست بتوانیم ببینیم باید بر این عقل معاش، بر این عقل کوتاه‌اندیش، بر این عقلی که تنها در پی کشف پیرامون خودش برای حفظ خودش هست به نحوی پیروز بشیم، یا به عباراتی که من در فیلم‌های قبلی صحبت کردم بتونیم اون پروژکتور رو به نحوی خاموش بکنیم و بعد فرصت این رو پیدا می‌کنیم که چیز دیگری در اونجا شروع به صحبت کردن بکنیم. اکثریت قریب به اتفاق اینها این تجربیات رو داشتند و اون مشاهدات خودشون رو، مکاشفات خودشون رو حاصل اون بخش میدونن و از اون به عنوان دل، به عنوان یک عقل کاملتر و یا به تعابیر بسیار مختلفی در مکاتب مختلف فکری معنوی استفاده میکنن. اما کلیت کار همون چیزی هست که خدمت شما عرض کردم، یعنی این که من باید به نحوی توانایی این رو داشته باشم که از اون سالن سینما خارج بشم، یا اینکه در اون سینما اون دستگاه پخش فیلم خاموش بشه و پس از اون من بتونم محیط واقعیم رو درک بکنم. گروهی برای این کار توضیح دادم توی ویدیوی قبل به سمت مدیتیشن رفتن. مدیتیشن به معنای عام خودش، چه در شرق، چه در غرب، چه در جنوب آمریکا، چه در ارتفاعات چین و تبت، و از طریق اون سعی کردند که اون سیستم پروژکتور رو خاموش بکنن و بعد از اون ببینن چه چیزهایی رو میتونن تجربه بکنن و در این راه برخی به دستاوردهای بسیار بسیار شگفت انگیزی رسیدن. ما سعی میکنیم که در ویدیوهای بعدی بیشتر در این مورد توضیح بدیم. ببخشید اگر من به سرعت صحبت میکنم، سعی میکنم چون فرصت زمانی کم هست در اون فاصله 10 دقیقه بتونم مطالب بیشتری رو بیان بکنم.